سلام په سپیڅلي نامه د ژوندون نړیوال راډیو تلویزیون درنلیدونکو اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. وخت مو په خیر. ولسمشر د کابل والي ته امر کړی دی چې د غاصبینو د کابل ولایت البته د هغه کسانو چې په کابل کې ځمکې غصب کړي د دوی لیست جوړ کړي او په 2 اونیو کې دغه لیست نشر ته وسپاري. دارنګه د کابل والي هم د لیست د جوړېدو او ترتیب خبره یې کړې، خو یادونه یې کړې چې په دغه لیست کار روان دی او د دغه لیست دپاره اړینه ده چې هغه ځمکې چې د هغې دپاره حتی ځینو غاصبینو جعلي شرعي اسناد جوړ کړي دي هغه هم باید تفکیک شي. وروسته د هغې نه دا لیست خپور شي او تر څنګ یې هغه ځمکې چې غصب شوي دي هغه هم باید تطبیق، البته د دې ترمنځ یو فرق وشي، توپیر وشي او دغه باید په دقیقه توګه باندې وڅېړل شي. 50,000 جریبه ځمکه ویل کېده، شاوخوا زیات و کم چې دغه عمره ځمکه په کابل کې غصب شوې وه. 10,000 10,000 نه تر 10,000 ویل کېږي چې له غصبه راګرځول شوي د 10,000 جریبه ځمکې د غصب مخنیوی شوی دی د افغان ولسمشر محمد اشرف غني په وخت کې. پاتې ځمکه لا اوس هم غاصبینو سره ده او حتی تر دې چې د ځینو خلکو ملکیتونه البته نیول شوي او غصب شوي دي در حال چې هغوی شرعي قوالي او اسناد په لاس لري. نن به په دې خبرې اترې کوو او بحث به پرې کوو په دې هیله چې تر پایه له موږ سره پاتې شي او په خپرونه کې به ستاسو تلیفوني اړیکې هم راسره وي. خو د لا ډېر بحث لپاره ځان ته نه یم درون او قدرمن مېلمه عبدالقادر قانت د کابل د علماو شورا مشر راسره دی. دته ښه راغلاست وایم، وخت بخیر او وروسته له هغې به ورسره خبرې اترې پیل کړو. قانت صاحب خوش آمدید به برنامه. قانت صاحب پیل به له دې ځای نه وکړو چې ستاسو په نظر د ولسمشر دغه اقدام څومره پر ځای سم او منطقي دی چې ویلي دي د کابل ولایت د غاصبینو لیست باید جوړ شي، د کابل والي ته نیغ په نیغه لارښوونه کړې ده او هغوی هم په دې اړه کار شروع کړی. مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. در قدم نخست سلام به شما و وطن بینندگان تقدیم میکنم. بلند السلام علیکم رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. بار جناب سبان صاحبی فرمان صادر شده که لیست مثلا فرمان صادر شده که بعد غاصبین افرادی که زمین ها را مثلا غصب کرده گیستن نام اینا مثلا گرفته شد و پخش و نشر شد و زمین از دست اینا به گفته همیه حتی در اوائل حکومت وحدت ملی که وقتی ایجاد شد گپا و فرمان ها زیاد صادر شد که با جلوی غاصبین گرفته شد و کسایی که زمین ها را غصب کرده بعد که اونا به محکمه کشانده شد. به هر حال به نظر من تا حدی میتونیم که شعار از در حد عمل در رازای 5 سال هیچ چیزی نشد، نه لیسی نامی از غاصبین پخش شد نشد و نه کدام غاصبی را ما تا حالا ما شما دیدیم که تا هنوز کدام غاصب هم ما به محکمه کشانده نشده. به هر حال یکی در اتهاماتی هست که در مردم متهم میکنن مردم ها که اینا غاصبین هستن، ولی اگه انسان یک پیر تحقیق میکنه خب دقت بکنه که یک سلسله زمینایی که مثلا در کابل توزیع شده از طریق که در افرادی مثلا مطرح و مثلا یا گفته میتونیم که مردمایی که یا در سطح پارلمان بودن یا مردمای مطرح بودن صاحب رسوخ بودن، اونا اگه کمی تحقیق شد اونا فرمان رئیس جمهور داره، حتی کابینه این وقت امی فرمان مثلا تصویب کرده، امر از شاروالی داره و شاروالی وقت رفته افتتاح مشارکه کرده، ولی اکثر مردم ها متهم به غصب است. من میگم یک ذره تحقیق شود آیا که کی غاصب است کی غاصب نیست. به نظر من اول تحقیق صورت بگیره. اگر یک آدم فرمان از رئیس جمهوری وقت داشته باشه یا مثلا کابینه وزیرای وقت مثلا اون را تصویب کرده باشه، پارلمان هم اون را تصویب کرده باشه، شاروالی طی مراحل کرده باشه، وزارت شهرسازی و زمین اقدام به تقسیم کرده باشه، به نظر من خو یک کار قانونی است و دری هم ناگفته نمانه که یکی در مردم زمین ها را غصب کرده. حتی زمین ها را بگذاریم که سرکای ما و شما امروز غصب است، بند از مسدود از زمین های دولتی غصب شده ولی شعارها داده شده ولی تا اونو جنبه عملیش مردم ندیده. ولی کابل اشاره نمودند که جناب قانت صاحب که با میکاسایی که زیاد غصب کردن یا زمین ها را در کابل زیر غصب دارن اونا اصلا وکلای پارلمان است، البته وکلای گذشته که در دوره گذشته وکیل پارلمان بودن اونا در زیاد دخیل هستن. نظر شما چیز دیگه است؟ خادری جای شک نیست که یک نفر عادی مثلا یک شخص ملکی زمین غصب بکنه و زورمند نباشه و قوت نباشه و حمایتگر نداشته باشه، در این شک نیست که مردم افغانستان، مردم عادی، مردم ملکی افغانستان هیچ وقت غاصبین نیست. اکثر اتهامات وارد میشه به کسایی که در مقامات دولتی در بسیار چوکی‌های بلند کار میکنن یا وکلای پارلمان هستن
اونا هم را متهم به غصب زمین است. سوال اینجاست که وقتی قانون باشه، حکومت باشه، چگونه یک آدم یا زورمند یا بیزور میتواند که حداقل زمین غصب بکنن؟ جناب سباون صاحب بسیار به جرات برات میگم که ذره از تطبیق قانون در کشور دیده نمیشه. ما با این مشکلات مواجه هستیم. شما در شب روز میبینید که مردم هر روز سر و صدا یک کیلوگرم صدری پشیده. سری وزارت تجارت صدا بلند میشه، پارلمان سری وزارت تجارت صدا بلند میکنه. از خدا بتر بیکاری، فقر، فاقگی مردم با بینی آمده از دستی، یعنی قیمتی گاز یا مواد ارتزاقی، مواد سوخت کی کو قانون در کشور؟ قانون دمد نشان بده کدام قانونی ما درست است که حال ما بیم و بویم که والا ما غاصبین زمین در پنجه قانون میسپریم. می شعارهایی بوده که تقریبا در 5 سال شعارها بسیار مکررن گفته شده و شعارها و فرمانها صادر شده و تا هنوز یعنی شما خوشبین نیستین به سخن این گپ رئیس جمهور که غاصبین باید گرفته شود با پنجه قانون سپرده شود؟ اگر غاصبین گرفته شود بعد حکومت وحدت ملی تمام کابینش غاصبین باید با اینا محاسبه شود. اینا ما وزیرای را درک دارم، ببینید شما ما وزیرای را درک دارم که هیچ چیزی نداشتن. بعد از اینکه در یک وزارت 4 سال 5 سال باید در ترکیه هم خانه خرید، در شیرپور و در وزیر اکبر خان هم خانه خرید. این پیسه را یک جا کرد. امیال ما وزیر را درک دارم که ببینیم آدم چی بگه باید حق بگه. خانه کرایه $6,000 است. خب ماش وزیر صاحب بسان چقدر ماش دارید؟ خب بعد اگر غصب میگیم دیگه در باید غصب کلش یعنی غبن است، خیانت است، غدر است در حق ملت. این هم موجودیت فساد است، هم غصب است. هر چیز است، هم فساد است، خوش بگید هم فساد است. یکی ما که در پیش پرده تلویزیون می در جلسه ها میگیم، سر صدا میگیریم که والا ما غاصبین میگیریم یا مجرمین میگیریم. ما خدای 5 سال کسی را آیا والی کابل نسبت به فرموده خودشون که لیست غاصبین میسازیم از دقت کار میگیریم، به نظر شما جناب قانصر میتواند حداقل یا لیست حقیقتیاب جور شود و حداقل پخش از رسانه‌ها صورت بگیره؟ ما با امیدی که والی کابل می جرأت بکنه، عدالت تطبیق بکنه و مردم افغانستان استقبال میکنه. خو امر رئیس جمهور از باید این کار اجرا کنه. رئیس جمهور ولی فرمان داده سری والی. ولی ما شما میگذاشت میگه بخارا دور از میدان نگذید. بیس ما شما میبینی که در درازای 2 هفته آیا والی کابل قادر به ایشیدن میتونه که لیست غاصبین زمین افشا کنه یا نه؟ بخاطر یعنی مردمای زورمند یا در اطراف این یا گفته میدم در اطراف این حکومت هستن، در داخل این حکومت هستن، بیرون از حکومت نیست. اگر این جرأت والی کابل بکنه و اگر رئیس جمهور هم جدی برنامه را پیگیری بکنه، مردم افغانستان استقبال میکنه. به خاطر که یک نفر میبینی هیچ چیزی نداره، یک بیسو زمین در افغانستان نداره، به سرپناه ضربدر است. از مهاجرت هم یکی دیگر میبینی که میلیون ها جریب زمین توزیع کرده، تقسیم کرده یا به گفته شما غصب کرده یا مثلا خانه های مجلل و فیشنی داره. ای کاش که عدالت تطبیق شده. همین من میگم که ای کاش که جرأت پیدا بکنه والی کابل که لیست غاصبین و لیست مفسدین و فاسدین بگوید. تنها لیست نشر بشود یا حداقل کسایی که به لیست هستن حداقل اونو گرفته شدن. گوش بگید لیست نشر شده، نامه‌شان گفته شده، نه تنها غاصبین، تمام مجرمین، تمامی که به فساد اداری دستشان آغشته است، همه اونا باید افشا شده. ما یک چند نفر به خاطر رقابت‌های سیاسی یا رقابت‌هایی که فعلی است اونا را انگشت انتقاد است. این هدف شما است که در این لیست شاید کسایی باشن که اونا حریفای سیاسی باشه از یک تیم مثلا یا از دولت ساز یا از من میگم در یک حالتی که تقریبا تا انتخابات دور اولش نتیجه نداد نه ما اکثر باورا به میست که دور 2 میربا اول خازم نام انتخابات مردم متنفر شده این دور 2 میربا این وقت ما این گپا زدن شکل یک کمپینی داره یا زدن یک اداره رقیباش است. ما یک برای تحقیق بکنیم که غاصب است که غاصب نیست. حکومت وقتی که مثلا فرمان داده بگید مردم که زمینا رو برید ما توزیع کنیم به مردمتان به ملتتان، اون فرمان هم حکومت وقت بده. ما خود را این وقت فرمان یک رئیس جمهور باشه و ما کسی را متهم کرده میتونیم که غاصب زمین هستی. دیمیست که اگر این کار را بکنه مثلا نامه‌های اینا از طریق رسانه‌ها پخش و نشر شده و این مردم یا غاصبین زمین و یا مفسدینی که به فساد اداری آغشته هستند و اگر اینا به پنجه قانون سپرده شود در شک نیست که مردم افغانستان از این اقدام استقبال میکنن و یک کار خوب کاری میکنن. تشکر. بخیر باشین. یک چند تماس تلفنی میگیریم بعد از او جناب قانصر برمیگردم به شما. سلام و بخیر سری باشید.
سلام دور بخير السلام عليكم سال خير بخير علیکم السلام. څوک لکم زنه؟ حبیب رحمان د بغلان مرکزی څخه راغلی وروره. ستړی مشه حبیب رحمان وروره د بغلان مرکزی نه. تا راته وایي چې په بغلان مرکزی کې د ځمکو د غصب قضیه شته که نه شته؟ د ځمکو غصب قضیه هم شته. دلته درګه خلک خبرو ته هم دوام ورکوي. د راډیو او ټلویزیون غږ لږ وروسته خپرېږي. نه پوهېږم. حبیب رحمان ورور د بغلان مرکزي نه اړیکه دې ونیوله، خو اړیکه دې له موږ سره پرېښوه. فقط لیدونکو یوه هیله لرم کله چې اړیکه نیسئ د راډیو او ټلویزیون غږ مو ټیټ کړئ، خپل غږ مو لوړ او وروسته له هغې راسره خبرې اترې وکړئ. سلام، وخت مو بخیر. ستړي مه شئ. سلام علیکم. نجیب الله اسم عبدالله فرخار. خوش آمدین نجیب الله خان. خوب هستین؟ بخیر، بافیت؟ بخیر باشین، آرام باشین. سلام عرض به شما و مولای بزرگوار. علیکم السلام. بفرمایید نجیب الله خان، میشنویم از شما. مولای صاحب بگویم که خدا خیر و تعمیر بگی رئیس جمهور یکم رقیبه سیاسی خود فعلا انتقام میگیره. یک موضوعش هم خوب و دومی که خود رئیس جمهور چه قفلای افغانستان روزانه جمهوریت مال از ایران میه در جمهوریت ولایت در کابل میه شبی سال 20 لک جمهوریت سیاد میگه این مال مافی نداره، این مال اون نداره، این مال این نداره. شبی 150 لک افغانی نفر گمرکای مافی پیسه میگیره میاره برای جمهور میاره بجاز خدایی چی رقم وطن است، این چور است، این چیالات است، چیالات نیست. روزانه صدها میلیون نفر در ولایت تخور یا چند نفر هم جایشه در کندوز سهی که در تلویزیون های شما نمیده، این شما نمیبینید، این شما نمیفهمید. کدام سندی وجود داره نجیب الله خان پیش شما؟ کدام سند مستند است که 150 لک افغانی کس گرفته باشه برای رئیس جمهور داده باشه؟ حداقل شما اگه سند دارین مهربانی تلویزیونی ما به خدمت شما است. ایره میگیره ایره شما نمیارن میگیم این مال پاکی مافی نداره خو خو گمرک میگیره که حال مافیا نداره برادر نازنین. خو شما خودتان میفهمین وقتی که مال مافی نداره گمرک از خود اصول داره، قوانین داره. این که شما نسبت به رئیس جمهور میگین که مثلا اونا پولا رو میگیره، باید شما یک سند مستند داشته باشین نجیب الله خان. این خو گمرک که از شما میگیره و فرد شاید همین گپ یک افوا باشه. حالا خود تمام مامورین رئیس جمهور افغانستان به تمام ولایت مقرر میکنه، اما گپ فساد جداست. تشکر از تماس تلفنی شما. ما تکرار میکنم اگه کدام سند دارین ما و تلویزیون ما به خدمت شما هست و حتما قانت صاحب نظر خود اضافه میکنن به صحبت های شما. سلام و بخیر. ستړي مشه. سلامونه میکی د شکران د خوینه شفیع الله خان د خوینه. ستړي مشي، جوړ په خیر تکړه. که زما غږ لري مهرباني وکړه شفیع الله خان وروره نظر پوښتنه او تفسیرات در اثر شریکه کړه. تاسو ګرام ملت سلامونه علیکم. علیکم السلام. ملمم درته سلامونه کوي مهرباني. روزانه غاسبین او زمونږ د خوي په ورسوالۍ کې امنګراب ولایت کې د ګمبیر په ډاګ کې یا ډېر څمګه غضب شوی دا. ها نو خلکو دا څمګه غضب کړی چې هغه پارلمان کې دي او دا څون مثال مشر سره دی یا دا مشر به وکړي چې دوی دا څمګه به تاو کی یا نه د فکر وکړي چې تقریبا د 50-90 زره جری په څمګه ډیر سره غصب ده. 50 زره جریبه پوری. ډیره مننه شفیع الله خان. کور ودان ډیره مننه. چی میگین شما خانه شما میشنم. جناب سبان صاحب همیست که در مجموع خو مردم است، ملت است. هر کاری که شما میگه که ولای اتهامات وارد میکنن، من میگم که در تمام ولایت های افغانستان که مثلا والی ولایت نماینده رئیس جمهور است یا مثلا سالنگوال است یا قاضی است، اینا نماینده حکومت است. اینا تلاش کنن، کوشش بکنن که تمام غاصبین و تمام مجرمین مطابق قانون جزا بدن. واقعا مشکلات است، مردم بی‌عدالتی است، واقعا ظلم است. بیشتر نجیب الله خان استخار گفت نیم هدف می بود جناب قانص صحبت ما که امرای برادر ما طولانی شد. هدف ما این بود که یک نفر اگر رشوت میگیره جرم عمل فردی است، خودش مجرم است. این صحیح است که گرفته میشه یا نمیشه مربوط به وزارت مالیه و بعداً برای دفتر رئیس جمهور رفت میخوره. حداقل همین مستقیم گفتن که از فلان گمرک 150 لک افغانی هر شب برای رئیس جمهور می به نظر شما میگه منطقی بود خالد صاحب؟ نه گپشان تاجر منطقی نبود. اگر سند دارن یا اسناد دارن بیان در رسانه شما اسناد خود ارائه بکنن،
به هر حال فساد است در افغانستان، در کشور ما دری گفته نمیتونیم که فساد است و خداوند امر ایداد نصیب بکنه، ولی او کسی که فساد میکنه از ترس از خدا نداره. شاید کسایی باشه از نام رئیس جمهور سوء استفاده بکنه. شاید استفاده سو شده، ولی یک مشکل هم از جناب سباون صاحب که در کشور مجازات و مکافات نیست. باید که همین مجازات و مکافات تطبیق شده، من قانون تطبیق شده، همین طبق قانون وقتی که جانی مثلا مجازات شده، من میتونم که هیچ کس با جرأت نمیکنه که غصب بکنه یا جرأت نمیکنه که دست به فساد. شفیع الله خان از قیوه گپ اضافه کرد که وکلای پارلمان که برای رئیس جمهور در تیمشان هستند، کسایی هستند که 50 60 هزار که آدم زمین غصب کردن. مثلا خوانده‌وار است، بخدا آدم تعجب میکنه که زمین ما تو جناب سباون صاحب مردم غصب نکردیم. کسایی که در این حکومت هستند مسئولیت قضایی دارن، این هستن، این حکومت ها براشون فرمان داده. پولای مردم خورده حداقل. اما زمین غصب زمین خدا جای حداقل اگر این وقت کس پیسې خود قرض حسنه بتیم پس نمیتونی آدم بگرفته بتونه. ما شما حداقل ما گلاس چای خود از کس نمیتونه. ولی حتی میگم که اصلا مردم هستن که در اطراف و در ولایت ها در اینجا با زورمندا هستن که در داخل هتل میلوان با 20 نفر نان میخورن، نان نمیتن، از دکان مردگان غذا را میگیرن، پیسه نمیتن. این تو مردم ها ثبات جلوی مردم از دست واقعا زورمندا یا مسائل ها کسایی که واقعا یعنی می تو ببنده‌باری میکنن، واقعا مردم از دست اینا بتنگ. تشکر جناب خانم صاحب، یک تماس تلفنی از برمیگردم به شما. سلام و بخیر، سوری باشه. علیکم السلام و رحمت الله. احمد کابلی از شهر کابل و تمام شدیم. احمدی صاحب خوش آمده. سلامت باشه، با عرض سلام خدمت شما و مهمان برنامه عزیز شما و شنوندگان و بینندگان محترم. علیکم السلام کابلی صاحب. تلفن قطع نکنید که خواهش میکنم کابلی صاحب، ما هیچ وقت تلفن شما را کابلی صاحب، البته یک گپ به شما یاد کنم کابلی صاحب که قطع نکردیم، یگان وقت که مشکلات تکنیکی می قطع میشه دیگه خدا مو دست به ما نته که ما تلفن شما را قطع کنیم. بفرمایید شد ما میشنویم. معذرت، ما یک چیزی را که البته دیدم است که ما که میبینم قسمی که در برنامه تبلیغ شما بود تقریبا نسبت به شما سوال خلق شده که شما و نه از رئیس جمهور کسی که یعنی کشور را به بحران برده دفاع میکنید. به هر حال کابلی صاحب به خاطر معلومات شما یک گپ به شما بگم. کابلی صاحب شما کلان ما هستین، با کابل زندگی میکنین، آدم دانسته و فهمیده هستین. یک گپ به شما بگویم کسی که غیر حاضر باشه یا در برنامه ما حضور نداشته باشه، او رئیس جمهور باشه، رئیس اجرایی باشه، سخنگوی یک وزارت باشه یا خودش یک وزارت باشه، کار خبرنگارا هم نیست که حداقل ما بتونیم گپا و صحبت‌های اونا را تا حدی که ما معلومات داریم با شما شریک بسازیم. کابلی صاحب دیگه ما خودیم ما بی‌طرف هستیم فضل خدا و اصل بی‌طرفی داریم. اینا مکالمه شما دیگر روستا جناب قانت صاحب که امروز ما مهمان است، ما هیچ نوع مداخله نمی‌کنیم و سخنگوی هیچ نهاد نیستیم. مهربانی کابلی صاحب. تشکر. می‌خواستم سخنان خود با مقوله افغانا شروع کنم. اونی که ببینین یک شعر داریم که با مقوله تبدیل شده: سنگ تهداب را گرنهت معمار کج تا ثریا میرود دیوار کج. دیگه بناهن ببینین همین اساس دولت فاسد را که بعد از مداخله و تجاوز امریکایی ها در افغانستان ایجاد شد، از زمان قانونیشان گرفته کسانی که گویا زورگوی و به نام مقاومت آمدن که ارزش‌های اسلامی جهادی همه چیز را زیر پا کردن. اینها به اصلاح خورد و برد داشتن و دیگر در پهلویش همین چهره های وارداتی که از غرب وارد افغانستان شدن اصلش برمیگرده به حامد کرزی تا رئیس جمهور فعلی که آقای اشرف غنی. این دو گروه بسیار جنایت کردن و ارزش های اسلامی و ملی ما را زیر پای کرده و زیر پای کرده میرن. آمدیم دهی که ببینید شما گفتیم که اینا فرمانهای میده که غاصبین جلوش گرفته شد. از دید بنده خود رئیس جمهور در غصب و جنایت شریک است. و مثال برای شما میگم، شما ببینید خود پارلمانی مسئله را بلند کرد که گویا 15 میلیارد افغانی از افغانستان باند به وزارت مالیه رفته و به کد 91 تا این حال هیچ کس از این نمیدانه که چی شد. این کلاه ایپومایل کی شد. در قدم دوم ببینید شما این بانوی رولاغنی خانم اول کی را مینامه 280 میلیون دلار این متهم بود. برادری افترا نیست، این تبلیغات نیست، این به گوش مقامات رسیده در پارلمان این گفت مطرح شد. دفعه سوم
از امریکا میتر و کجا رستوران داره هتل داره در اینجا با صدها میلیون دلار را به او میسپاره. این کل جنایت است که برمیگرده این پولای کسایی که به اصلاح نامش غاصب نمانه به مراتبی از اونا کرده جنایت میکنه. در پهلوی شور شب دیگه هم من یادآور شدم متاسفانه که بیخبری نشان دادن حالا که در میدیا پخش شده به نام عبدالرحیم قیومی سرپرست وزیر وزارت مالیه اینا 250,000 افغان دلار ببخشید 250,000 دلار ماهوار ماش میگیره و از امریکا آورده شده سخنگویش هم میگه تایید کرد و وقتی یک مامور یک معلم بیچاره را 8,000 یا 6,000 که معاشم ماهوار افغانی پرداخته نمیشه. این از قصد کرده به مراتب تشکر کابلی سر اگر دیگه من بگویم محمد سرور دانش همیان در 14 کابل متهم به غصب است. در اونچی باغبانان من نفر را میشناسم توسط خوارزادهش و پارلمان سم و شکایت رسید. این باید از چهاردبر خود شروع کنه و خودش در فساد غرق است. از دیگه همون اگر بیاین شما ببینین سلیمان سرگند را از امریکا آورده یا در رسانه ها بلند شد 77,000 دلار ماهوار او را مارک میده جنایت نیست. قراردادی های بازسازی سفارت افغانستان مقیم امریکا را که به 10 میلیون دلار میشه به این آدم سپرده. دیگه در جنایت خود اینا شریک هستن. همین شیرپوری که از کابولی ها بود و میشناسم بعض افرادی که بود به سرکردگی همین چهرهای وارداتی که از غرب آمدن حامد کرزی و جناهای داخلی خائن مثل همین کابینه کرزی مارشال دو بود و شهرانی دو بود. تشکر. اگر گپای شما خلاص شده باشه کابلی سر برادران احمدشاه مسعود را حق دادن. تشکر که وقت برنامه خلاص میشه کابلی سر موضوع شما را گرفتیم. بله بخیر باشیم جناب کابلی صاحب. دلتان خیلی پر بود. خوب با تاسف که وقت برنامه ما خلاص میشه. چی میگین جناب کابلی صاحب؟ شما گپ شرط میگم که شما یک شخصی بی‌طرف هستین نوزاد هستین الحمدلله. وای جناب کابلی صاحب شما وقت دادین که همه درد دل خدا گفت. تیم سری گپ اینا خودشون تفسیروار صحبت کردن دیگه. بله. اما اینکه ما بگویم می بود ملت هم در محور میناست. اینا یک اعتراض داشتن که شما سباون صاحب از یک نحو از رئیس جمهور دفاع میکنید. او دفعه ما گفتم مهمان برنامه را خانم صاحب که همین 2.5 لک دلار حداقل اگر انسان فکر داشته باشه پول کم نیست یک نفر رئیس جمهور معاش مقرر کنه. شاید یک عید دیگه داشته باشه 77,000 روپیه. اصلا فرض مثال یک نفر از دکترا داره به خارج همین وفی الله امین که رئیس اداره عملیاتی شاید در ریاست جمهوری یا یک بخش باشه اینا که ادوار شدن اینا شاید در امریکا رستوران داشته باشه اما آدم دانسته دکترا پی اچ دی ماستری داشته باشه و شاید شایستگی از زیر داشته باشه ریاست یک اداره را پیش ببره. شخصیت آدم باید ذکر نشه که هتل داره و دکان داره. ما میگیم تحصیل و تعلیمش خوب است. مثلا ما وفات کلام و آداب است. در مجموع ما که میبینیم اکثر جوانایی که ما در داخل تحصیل کرده غریبا ما مامورین پست 5 و 6 هم برشون کار پیدا نمیشه. اونایی که از غرب اومدن و اونا بسیار چوکای بالا داده میشه و در مجموع یک مشکل مثل نام از کسی گرفته نشده. کسایی را که نایاد کردن این ملت هم در محور این میناست. این ملت در محور این مردم هاست دیگه. چی میگین قانون صاحب که راه حل به نظر شما چی بوده میتونه؟ شما امی رئیس شورای علمای کابل هم هستین نه؟ وقتی که با علمای کرام میبینین میشینین میبینین چی صحبت ما داره که وضعیت ما چگونه میشه آخر ما چی میشه؟ یک وزارت داریم به نام وزارت حج و اوقاف که نمونه مربوط به علما میگه با والله که تونس به ذره برای عالم خدمت دین کرده باشه. دوم مستضعفترین قشر در افغانستان از نگاه مادیات علمای دین هستن. شما برید تمام مساجد افغانستان را سروی کنید که همین خانه یک ملا یک بیسای زمین اماله باشه. علما همیشه خیرخواه مردم بوده، مردم به سوی خیر فلاح وحدت یک پارچگی در مقابل تمام ظلم ستم استبداد فساد چه غصب باشه انواع فساد ما سخن خود گفتیم ایستادگی کردیم حرف دین در روش نبی دین مقدس اسلام به مردم رسانیدیم دیگه. این پیام ما بود خدا به ملت هدایت بده. برادر این مردم در محور این مردم ها جمع هستند. ببینید مردم خودش بخیزه مردم قیام کنه. هر کس فاسد است، هر کس ظالم است، هر کس غاصب است از یخنش بگیره. بگید این ظالم است، این فاسد است، این غاصب است. ولی متاسفانه که ملت هم سکوت مرگبار اختیار کرد. تشکر جناب خالد صاحب. خیلی ببینید خانم که به برنامه ما تشریف آوردین.
لیدونکو اوریدونکو ستاسو له حوصله‌مندۍ نړۍ مننه چې له موږ سره پاتې شوئ. له تخنیکي همکارانو هم مننه چې خپرونه یې تاسو لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کړه. تر بیا ښې چارې، شپه مو په خیر.